ساعت ثانیه وار رها تو قافیه ها، امید به باقی راه واسه گوشت ساقی ناب، پیرامون آشیه پر پیام تو قافیه گم، آماده راهی عمق یه استعداد ذاتی بمب. ولی چی بگم بشه ملکه ذهنی که پر خش و ترکه، بگم همه چی خوبه کلکه، مرهم زخم تو نمکه، رنگ میره به تیرگی، سکوت عمیق اپیدمی، بزا نمکو بریزم و الا بعد این شبا سپیدنی. نه چشو بستم تو اوج فکر، چشم من باز پشت پلک، میشینم کنج ذهن به انتظار یه معجزه، کله به رقم گرم 1-0 عقب گرد، همینو نمه میرم تا اون جایی که دست خواب یهو یقم کرد. ولی دیگه نمیذارم که بازم بگذره، شک میزنم خوابم بپره، عجیب اینه هر چقدر که حالم بدتره کارم بهتره، اونی که تا طلوع آفتاب بیداره، کم میخوابم چون خواب میاره، از در و دیوار خونه داستان میباره، آشنا بیگانه واسه داشتاد میخوانت، نگام به اون گوشه دکمه یه لکه خون روشه، برو فشارش بده شهر و با حرفات باز به چالش بکش، تو نگاه توی چوب خوش بی آب و خاک ولی رو به رشد، نگاه میکنم به دور و ورم میکروفونو میگیرم توی مش، من آسمان و سقفم میبینم پای کار، تو خلوت میشینم تازه ها رو تو دفتر میچینم، واژگان رو کلت میگیرم، جنگ نرم مگه نه فکت رپ فک لخ متفکرم، خشک هنجرم پشت پنجرم، دند نرم کاسه با چارچوب و قالبا، غریب و آشنا، من رو خاک ریز باورام وایستادم، دند نرم کاسه با چارچوب و قالبا، غریب و آشنا، من رو خاک ریز باورام وایستادم، جای خون میلول سم نونو میکشیم میون سنگ، جالب اینه که چه ببری ببازی بلدن بگن میدونستم، تنه دشمن تنه دوست، جا خالی میدم من همه روزی، ماجرا ادامه داره تا زمانی که بشی آفتاب لبه بوم، هر روز بیهستر برو ایده ولی بی بستر، مگه میشه تو بتونی جا بدی تمومه آب دریا رو تو استخر، عصبی لبریز حرارت نمیگم انگیزه ندارم، وقتی که هنر